مریم کلی از من پول گرفت که خرج آرایشگاهش کنه و راهش بندازه. این زن 1,200,000,000 تومان توی مدت خیلی کوتاه از من پول گرفت، اما نه تنها آرایشگاه راه ننداخت بلکه هیچ پولی هم بهم پس نداد. درود به شما همراهای خوب کانال جنایی گرام. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شما. حتما تا آخر این پرونده همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارید. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اسفند ماه سال 1402 بود که مامورای پلیس در جریان قتل زن 40 ساله قرار گرفتن. طبق گزارشی که اعلام شد، این زن توی خونه خودش این اتفاق براش افتاده بود. شخصی که زنگ زده بود و گزارش این حادثه رو داده بود، یکی از همسایه‌های مقتول. ضمن توضیح مختصری که در مورد این اتفاق داد، آدرس محل وقوع حادثه هم در اختیار مأموری که پشت خط بود گذاشت. در آخر مأمور ازش خواست دست به هیچی نزنن و صحنه رو دست نخورده باقی بذارن تا پلیس خودشونو برسونن و به این جنایت رسیدگی کنن. وقتی بازپرس جنایی این خبر رو شنید، به همراه چند تا از کارآگاه‌های زبده و بقیه تیم جنایی عازم محل وقوع حادثه شد. این اتفاق توی خونه اطراف تهران رخ داد. پلیسا مسافت نسبتاً طولانی طی کردن تا به محل وقوع حادثه رسیدن. جلوی خونه مقتول جمعیت زیادی که از این حادثه خبردار شده بودن جمع شده بودن. همه از این اتفاق متعجب شده بودن. البته کنجکاو هم بودن که بفهمن این حادثه چطور رخ داده و عامل انجام دهندش کی بوده. هر کی یه حرفی میزد و یه جوری قضاوت می‌کرد. یه سری از همسایه‌ها برای زن جوانی که این اتفاق براش افتاده بود ابراز ناراحتی می‌کردن. یه سری هم برای بچه‌هاش ناراحت بودن. وقتی بازپرس و کاراگاه‌ها علابلای جمعیت رد شدن، وارد خونه شدن و با پیکر زن 40 ساله مواجه شدن. دو تا از مامورا جلوی در ایستادن تا از ورود افراد عادی جلوگیری کنن و کاراگاه‌ها بتونن با تمرکز و بدون مزاحمت صحنه رو بررسی کنن. با آثاری که وجود داشت مشخص بود در اثر فشار به سیستم تنفسیش جونش از دست داده. با این وجود برای اطمینان از این موضوع تیم کارشناسی پزشکی قانونی بلافاصله دست به کار شدن و تحقیقات شروع کرد. کاراگاه‌ها مشغول بررسی کل خونه شدن تا راز این جنایت رو بفهمن. توی اتاقی که مقتول بود نشونه‌هایی از چالش وجود داشت، چون وسایل به هم ریخته شده بود و فرش کج شده. بچه‌های این زن به خاطر اتفاقی که برای مادرشون افتاده بود شوکه شده بودن و ناراحتی و وحشت از چشمشون کاملا مشخص بود و خیلی زودم معلوم شد موقعی که این اتفاق برای مادرشون رخ داده توی خونه بودن، اما خواب بودن. هیچ نشونه‌ای از ورود غریبه به خونه وجود نداشت و قفل در ورودی خونه سالم بود. به نظر می اومد این اتفاق کاری یه آدم آشنا بوده باشه. تیم جنایی توی تحقیقات اولیه متوجه شدن مقتول از چند ماه قبل به عقد موقتی یه مرد به اسم خسرو در اومد و باهاش زندگی میکرد، اما شوهرش از زمان وقوع این اتفاق به کل ناپدید شده بود. همین موضوع هم باعث شک مامورا به این مرد شده بود. همچنان بررسی مامورا نشون میداد که مریم 3 بار ازدواج کرده و 2 تا شوهر قبلیش هم بچه داشته که 2 تا از بچه‌هاش با خودش زندگی میکرد. هرچند که حال بچه‌های مقتول خوب نبود و هنوز این اتفاق رو باور نکرده بودن، اما لازم بود که برای فاش شدن حقیقت ازشون سوالاتی پرسیده بشه. دختر بزرگ مریم در این باره گفت: مادرم قبلا 2 بار ازدواج کرده و همسر اولش یه پسر داره، ولی با ما زندگی نمی‌کنه. من و خواهرم که حاصل ازدواج دوم مادرم هستیم توی همین خونه به همراه مادرمون زندگی می‌کردیم. خسرو هم همسر سوم مادرمون. دیروز عصر اومد خونمون و قرار شد شبم بمونه. من و خواهرم هم توی اتاق خودمون بودیم و آخر شب خوابیدیم. اما صبح که بیدار شدیم خسرو خونه نبود. مادرم هم توی آشپزخونه و پذیرایی نبود. سابقه نداشت تا اون موقع بخواب. صبح معمولا زود بیدار میشم. برای همین با کنجکاوی وارد اتاق شدم که ببینم کجاست و داره چی کار میکنه. اما خیلی زود با این صحنه مواجه شدیم. با دیدن این صحنه به وحشت افتادم. با سر صدا از همسایه‌ها کمک خواستم. با صداهای من همه جمع شدن اینجا و فهمیدن که چه اتفاقی افتاده. به جز خسرو هیچ کس خونه ما نیومده. به احتمال زیاد این اتفاق کار خودشه. ما دیشب که خوابیدیم صدای دعوا یا درگیری نشنیدیم. شاید این مرد توی خواب با مادرم این کارو کرده باشه. این اتفاق خیلی برام عجیب و غیر قابل باور.
چون خسرو با مادرم رابطه خوبی داشت و احترامش رو نگه می‌داشت. نمیدونم چرا این کارو کرده. با دست اومدن این اطلاعات انگشت اتهام به طرف خسرو گرفته شد. احتمال زیادی وجود داشت که عامل حادثه همسر صیغه‌ایش بوده باشه. پس دستور داده شد که این مرد رو بازداشت کنند. در همین حین بود که والدین مریم که فهمیده بودند چه خبر شده با چهره‌های وحشت زده و در حالی که سراسیمه بودند از راه رسیدند. این اتفاق براشون عجیب بود و میپرسیدن کی این کارو با دخترمون کرده. وقتی فهمیدن خسرو مظنون به قتل، همه متعجب شدند. همه از این مرد به شدت عصبانی شدند. والدین مریم رفتن سراغ بازپرس و ازشون خواهش کردند که قاتل دخترشون دستگیر بشه و نذارن فرار کنه. در ادامه بعد از اینکه کارشناسای پزشکی قانونی تحقیقاتشون رو تکمیل کردن، اعلام کردن که حدسشون درست بوده و زن جوان بر اثر انسداد شریان‌های حیاتی تنفسیش جونش از دست داده. همچنین اعلام کردند که حدود 9 ساعت هم از زمان حادثه گذشته. در آخر هم همه اطلاعات توی پرونده به ثبت رسوندن. کارآگاه با کنار هم قرار دادن همه این اطلاعات احتمال دادن که خسرو و مریم حدودا ساعت 1 شب با هم بحث کردن. بعدم این مرد کار مریم رو تموم کرده. در ادامه مامورا برای اینکه بفهمن خسرو ساعت چند خونه رو ترک کرده و فراری شده، رفتن سراغ همسایه‌هات شاید سر نخی به دست بیارن. ازشون در این باره پرسجو کردن، اما همه اظهار بی اطلاعی کردن و گفتن این مرد رو ندیدن. به نظر می اومد خسرو نصف شب که همه جا تاریک بوده و همه خواب بودن از خونه زده بیرون و فرار کرد. در نهایت بعد از اینکه تحقیقات میدانی تمام شد، به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقل شد. با این وجود تلاش برای پیدا کردن خسرو هنوز ادامه داشت. در حالی که مامورا دنبال ردی از این مرد بودن، چند ساعت بعد از یکی از بیمارستان‌های ورامین خبر رسید که خسرو توی بیمارستان بستری شده. با این خبر بلافاصله مامورا رفتن بیمارستان سراغ این مرد تا هم اجازه فرار بهش ندن، هم ازش بازجویی کنن. اما خسرو که با شیء تیز صدمه دیده بود، وضعیت خوبی نداشت و تحت درمان بود. به همین دلیل دکترها اجازه بازجویی ازش ندادن. به مامورا دستور داده شد که مراقبش باشن تا بعد از اینکه به بهبودی نسبی رسید ازش بازجویی بشه. به این ترتیب دوتا از مامورا جلوی اتاقی که خسرو تحت درمان بود ایستادن و اوضاع تحت کنترل داشتن. پدر خسرو توی بیمارستان بود که ازش تحقیق شد و در مورد ماجرای اتفاقی که برای پسرش افتاده بود سوالاتی ازش پرسیده شد. این مرد که خیلی ناراحت و نگران بود در این باره گفت: ساعت 8 صبح بود که پسرم خسرو بهم زنگ زد. صداش گرفته بود و معلوم بود که خیلی ناراحته. بهم گفت توی پارک. وقتی دلیل این حال بعدش ازش پرسیدم، گفت کار مریمو تموم کرد و میخواد یه کاری هم دست خودش بده. وقتی این حرفا رو شنیدم باورم نشد و فکر کردم داره سر به سرم میذاره. اما وقتی دیدم حالش بده و صداش هم اینجوریه، فهمیدم که این موضوع حقیقت داره. برای همینم بهش گفتم آروم باشه تا خودمو بهش برسونم. سعی کردم آرومش کنم تا دست به کار اشتباهی نزنه، اما بیفایده بود و منصرف نشد. خسرو آدرس پارک رو به یکی از دوستای صمیمیش داده بود. این مرد جوونم به من زنگ زد و گفت خسرو توی پارک و یه بلایی سرش اومده. اسم و آدرس پارک رو پرسیدم و خیلی با عجله و سراسیمه خودم رو رسوندم اونجا. کل محوطه پارک رو با عجله گشتم تا اینکه جمعیت زیادی رو دیدم که یه جا جمع شده بودن. حدس زدم دور پسر من جمع شده باشن. توانی توی پاهام نمونده بود. با دیدنش توی این وضعیت به وحشت افتاده بودم. دیگه منتظر اورژانس نموندم و خودم خیلی سریع رسوندمش بیمارستان. پس با حرفایی که پدر خسرو زد دیگه شکی وجود نداشت که این مرد عامل قتل مریم بوده. وقتی همه اقدامات درمانی انجام شد و حال خسرو بهتر شد، تحت بازجویی قرار گرفت تا حقیقت رو فاش کنه. این مرد ضمن اینکه قتل همسر صیغه‌ایشو گردن گرفت، در مورد دلیلش برای انجام این کار و اتفاقاتی که افتاده بود توضیحاتی داد و با صدای آروم گفت: من حدود 6 ماه قبل با مریم آشنا شدم. بعد از اینکه یه مدت با هم حرف زدیم، شناخت بیشتری پیدا کردیم و با هم صیغه کردیم. مریم آرایشگر بود و می‌خواست یه سالن راه اندازی کنه. از من خواست کمکش کنم، منم قبول کردم. به خاطر همینم هر 2-3 هفته یه بار به بهونه‌های مختلف من درخواست پول می‌کرد و منم براش می‌ریختم. اما رفته رفته خواسته‌هاش زیاد شد و هر دفعه پول بیشتری می‌خواست. متهم در ادامه حرفاش گفت: یه روز حساب کتاب کردم و فهمیدم مجموعه پولایی که برای مریم ریختم 1,200,000,000 تومان شده. اما نه سالونی راه اندازی کرده بود، نه نشونه‌ای از کسب و کار وجود داشت. فقط من مونده بودم و کلی قرض و بدهی.
اما این موضوع همه دلیل اختلاف بین من و مریم نبود. مسئله دیگه‌ای که بیشتر از بحث پول من عصبی کرده بود این بود که گوشی مریم مدام زنگ می‌خورد. مردای ناشناس همش بهش زنگ می‌زدن یا بهش پیام میدن. این رفتارها ناراحت و عصبانیم کرده بود. وقتی ازش توضیح می‌خواستم میگفت درباره کار راه اندازی سالونه، در صورتی که دروغ میگفت و معلوم بود داره یه کارایی میکنه. همه این رفتارها باعث شد کم کم از مریم کینه به دل بگیرم و عصبانیت توی دلم به وجود بیاد. خسرو در ادامه ماجرای قتل مریم رو توضیح داد و در این باره گفت من زیاد میرفتم خونه مریم، بچه‌هاشم در جریان رابطه ما بودن. شب حادثه رفته بودم اونجا، حالت طبیعی نداشتم اون شب. آخرای شب که بچه‌های مریم خوابیدن از مریم در مورد کسب و کاری که قرار بود راه بندازه سوال پرسیدم و بهش گفتم پولا رو چیکار کردی و چرا سالونی که ازش حرف می‌زدی و راه اندازی نکردی؟ یهویی شروع به بد و بیراه گفتن کرد و جوری حرف می‌زد که انگار من بهش بدهکارم. سر همین قضیه با هم درگیر شدیم. خیلی از دستش عصبانی شده بود. یه طناب جلوی دستم از همون استفاده کردم و کار مریم رو تموم کردم. وقتی به خودم اومدم و فهمیدم چیکار کردم خیلی ترسیده بودم. قلبم به قدری تند میزد که صداشو میشنیدم. نمیدونستم باید چیکار کنم. با دست خودم توی مخمسه‌ای افتاده بودم که نجات پیدا کردن ازش کار راحتی نبود. میدونستم پام میگیره. از طرفی هم بچهای مریم میدونستن که من خونه‌شون بودم. واسه همینم میدونستم که دیر یا زود لو میدم. با این وجود جرأت اونجا موندن نداشتم. چند ساعت کنار مریم موندم و به اینکه باید چیکار کنم فکر کردم، اما به هیچ نتیجه‌ای نرسیدم و در آخر از ترس فرار کردم. همه اینا یه طرف و عذاب وجدانی که گرفته بودم از طرف دیگه بهم فشار آورده بود. بارها حادثه‌ای که رخ داده بود و توی ذهنم مرور کردم و خودم رو سرزنش کردم. تحمل این وضعیت رو اصلاً نداشتم. به خاطر همین میخواستم کار خودم هم تموم کنم. الانم از کاری که کردم خیلی پشیمونم و عذاب وجدان دارم. من نمیخواستم مریم از دنیا بره چون خیلی دوستش داشتم. نمیدونم چی شد که یهویی کنترل خودم رو از دست دادم و این فاجعه رو به بار آوردم. بعد از اینکه متهم همه حرفا رو زد اظهاراتش توی پرونده به ثبت رسید، اما از اونجایی که هنوز شرایطش خوب نبود و به بهبودی کامل نرسیده بود توی بیمارستان بستری بود و دکترها میگفتن باید یه مدت دیگه هم تحت نظر باشه. مامورا به صورت شیفتی مراقبش بودن که فرار نکنه. بعد از یه مدت که تایید کردن این مرد سلامتیشو به دست آورده مرخص شد و یه راست به اداره آگاهی منتقلش کرد. بعد از این مدت که یه سری مراحل رسیدگی به این پرونده طی شد وقت بازسازی صحنه جرم رسید، چون لازم بود که نحوه حادثه به طور دقیق مشخص بشه و اظهارات متهم توی پروندهش به ثبت برسه. به این ترتیب خسرو با هماهنگی که با رئیس زندان انجام شد به صورت موقتی از پشت میله‌های زندان بیرون اومد تا صحنه قتل رو بازسازی کنه. مسئولای رسیدگی به پروندهش حاضر شدن و این مرد جوان در مقابل دوربین قضایی توضیحاتی داد که شب حادثه دقیقاً چه اتفاقی افتاده. آخر سرم که همه حرفاشو زد به صورت نمایشی صحنه جرم رو اجرا کرد. جزئیات تازه و کاملتری به پرونده اضافه شد. در نهایت هم این مرد دوباره به زندان منتقل شد. بعد از یه مدت که تحقیقات تکمیلی انجام شد، پرونده این جنایت برای رسیدگی به شعبه 13 دادگاه کیفری یک استان تهران ارسال شد. همه تشریفات برگزاری این جلسه انجام شده بود. قضات توی جایگاه ویژه خودشون نشستن و پرونده‌ای که قرار بود براش تعیین تکلیف کنن جلوی روشون گذاشته شده بود. اولیای دم برای تعیین تکلیف خسرو و بیان تقاضایی که برای مجازاتش داشتن توی دادگاه حاضر شده بود. وقتی شروع رسمی جلسه دادگاه اعلام شد، متن کیفرخواست توسط نماینده دادستان خونده شد. بعدش قاضی از اولیای دم خواست که تقاضایی که برای مجازات دارن رو مطرح کنه. اولیای دم پدر مادر مریم بودن که خواهان قصاص متهم شدن. مادر مریم در ادامه بعد از بیان خواسته‌ای که داشت توضیحات بیشتری داد و گفت نوه‌های ما با از دست رفتن مادرشون بیکس و تنها شدن. الان دیگه از سایه پدر بالای سرشونه نه مادر. مسببش هم این مردو باید تقاص کارشو پس بده. ما از بابت فوت مریم خیلی ناراحتیم و نمیتونیم کسی که این بلا رو سرش آورده رو ببخشیم. برای همینم خواهان قصاصشیم. بعد از اینکه اولیای دم تقاضایی که داشتن رو مطرح کردن، نوبت به متهم رسید که از خودش دفاع کنه. قاضی از خسرو خواست که پشت میز محاکمه قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. به این ترتیب این مرد در حالی که کلافه و پریشون بود در جایگاه ایستاد و دوباره کاری که کرده بود و توضیح داد و گفت
من اتهامم رو قبول دارم، ولی این اتفاق دست خودم نبود. یه لحظه از خود بیخود شدم و این حادثه رخ داد. از طرفی هم توی حال خودم نبودم و متوجه رفتارم نبودم. این اتفاق خیلی یهویی و ناخواسته رخ داد. من نمیخواستم مریم از دنیا بره. بیشتر از همه خودم از این اتفاق ناراحتم. تا چشم روی هم میذارم صحنه های اون روز میاد جلوی چشمم. در ادامه وکیل مدافع خسرو با اجازه از قاضی شروع به حرف زدن کرد و موکلش دفاع کرد و در این باره گفت موکل من دچار خشم لحظه‌ای شده. اصلا توی حال خودش نبوده و متوجه نبوده که داره چیکار میکنه. به همین خاطر خواستار ارجاع موکلم به کمیسیون 3 نفره پزشکی قانونی هستم تا وضعیت سلامتیش بررسی بشه. وقتی این حرفا مطرح شد، قضات بعد از یک مشورت کوتاه با توجه به ادعای وکیل تصمیم گرفتن متهم رو برای معاینه مجدد به پزشکی قانونی معرفی کنند. دکترها دست به کار شدن و تست و آزمایشات مختلفی از خسرو گرفتن، ولی در نهایت به این نتیجه رسیدن که خسرو هیچ مشکل سلامتی نداشته و هر کاری کرده با اختیار و عقل و اراده خودش بوده. به این ترتیب پرونده دوباره توی شعبه 13 دادگاه کیفری مورد رسیدگی قرار گرفت. با توجه به اینکه پزشکی قانونی اعلام کرده بود متهم مشکلی نداره و در زمان حادثه هم مشکلی نداشته و مسئول اعمال خودش بوده، متهم دوباره به دادگاه آورده شد و همون مراحل قبلی تکرار شد تا در نهایت تکلیف این پرونده مشخص بشه. تو این جلسه هم از اولیای دم خواسته شد که تقاضاشون رو برای سرنوشت خسرو مشخص کنن. اولیای دم اعلام کردن هنوز سر تصمیم قبلی خودشون هستن و تقاضای قصاص قاتل دخترشون رو دارن. در ادامه خسرو خواسته شد برای دومین بار از خودش دفاع کنه و اظهاراتش رو مطرح کنه. اما خسرو این بار حرفای جدیدی زد و ادعای تازه مطرح کرد. این مرد در توضیح این ماجرا گفت من قصد به قتل رسوندن همسرمو نداشتم و عاشقانه دوستش داشتم. اصلا به این کار فکر نمی‌کردم و همچین تصمیمی نداشتم و عقب برای این کار برنامه‌ریزی نکرده بودم. اما رفتارهای مریم مشکوک بود تا جایی که پیگیری کردم و متوجه شدم با یه نفر دیگه هم رابطه داره. حس و عشقی که من به مریم داشتم اون به من نداشت. در واقع منو بازیچه خودش کرده تا نظر مالی تأمینش کنم و با پولایی که بهش میدم به خواسته هاش برسه. مریم ازم پول زیادی میگرفت و بهونه میکرد که میخواد آرایشگاه رو اندازی کنه و از نظر مالی مستقل بشه. اما بعد از یه مدت فهمیدم که همه حرفاش دروغه و آرایشگاهی در کار نیست. بیشتر عصبانیتم به خاطر رابطه‌های جور و جوری بود که مریم داشت. قبلش هم چند بار این بحث رو پیش کشیده بودم و در مورد این موضوع باهاش حرف زده بودم، اما انکار میکرد و میگفت من بی خودی حساسم و اشتباه متوجه شدم. با این وجود مثل روز برام روشن بود یه چیزایی هست که مریم داره ازم مخفی میکنه و با یه نفر دیگه هم رابطه داره. متهم در ادامه اظهاراتش گفت روز حادثه دوباره بحث رابطه مریم با اون شخص ناشناس رو پیش کشیدم. با اینکه دفعه قبلی خیلی گارد میگرفت و این موضوع انکار میکرد، اما این بار نه تنها انکار نکرد بلکه انگار یه چیزی هم بهش بدهکار شدم و با پررویی بهم گفت به تو ربطی نداره. بعدش اسم اون شخصی که باهاش در ارتباطم بود و آورد. حتی منم اون شخص رو میشناختم. با فهمیدن این موضوع دنیا روی سرم خراب شد و از خودم بیخود شدم. نمیخواستم حرفای غیر منطقی مریم رو بشنوم و عصبانیتم خیلی شدید شده. به همین خاطر میخواستم کاری کنم که صداشو نشنوم. یهو تصویر مردی که اسمش آورده بود و فهمیده بودم با هم ارتباط دارن اومد جلوی چشمم. اصلا نفهمیدم که دارم دیگه چیکار میکنم. در همین حین که خسرو داشت این قضیه رو تعریف میکرد، اولیای دم عصبانی و معترض شدن و در واکنش به این حرفا گفتن متهم قبلا به همه چی اعتراف کرده و گفته دقیقاً چیکار کرده، اما الان ادعاهای دیگه‌ای داره مطرح میکنه. همه حرفاش دروغه و سعی داره با این حرفا خودش رو تبرئه کنه تا از مجازات نجات پیدا کنه. ما این حرفا رو قبول نداریم و میدونیم که خسرو در صحت و سلامت کامل و با اراده خودش این کارو کرده، پس باید مجازات بشه. خسرو بعد از شنیدن این حرفا اظهاراتش ادامه داد و گفت من واقعا حال خوبی نداشتم و متوجه رفتار خودم نبودم. همه این حرفا رو قبلا هم زدم. دوباره میگم که همسرم رو دوست داشتم و ناخواسته این اتفاق افتاد. بیان این حرفا دوباره باعث واکنش اولیای دم شد و گفتن اگه دخترمون رو دوست داشتی چرا به این حال و روز دچارش کردی؟ متهم در جواب این سوال هیچی نداشت که بگه. در ادامه وکیل متهمم یه بار دیگه ادعاهای قبلیشو مطرح کرد و اصرار داشت که موکلش از سلامت عقلی برخوردار نیست و موقعی که جنایت رو انجام داده بوده مسئول رفتار خودش نبوده.
بعد از اینکه طرفین این پرونده همه اظهاراتشون رو مطرح کردن، نوبت به قضات رسید که در مورد سرنوشت متهم تصمیم گیری کنن. پس وارد شور شدن. دوباره برگه های این پرونده ورق خورد و همه محتویاتش بررسی شد تا تصمیم گیری درستی انجام بشه. در نهایت خسرو به قصاص محکوم شد. این حکم توی دیوان عالی کشورم مهر تایید خورد و آماده اجرا شد. با اینکه حکم قطعی شده اما هنوزم اجرایی نشده. خانواده خسرو بدجوری دنبال رضایت گرفتن، ولی با اخباری که تا این لحظه وجود داره، اولیای دم راضی به بخشش نشدن و خیلی سفت و سخت میخوان که حکم اجرا بشه. شمارش معکوس برای خسرو شروع شده و این مرد در حال حاضر توی زندانه. ممنون که تا آخر این پروندم همراه بود. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین، حتما ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی یه پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون باشین.